سلام، صدا میاد؟ سلام دوستان، امیدوارم خوب باشین. من منصور هستم. تاپیک که الان داریم خیلی غیر تکنیکال خواهد بود، فکر کنم یکم ملموس‌تر برای دوستان خواهد بود. من میخوام یکم از منظر تاریخی اجتماعی اصلا این بحث سیستم مالی غیر مرکزی یا دیفای صحبت بکنیم، ببینیم که در واکنش به چه بحران تاریخی، بحران مالی در کانتکست تاریخی اجتماعیش به وجود اومد. اول میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که از کجا شروع شد. نکته بعدی اینه که مزیتاش نسبت به سیستم مالی مرکزی چی بوده، فواید ملموسش برای من و شما چی خواهد بود، به کدوم سمت خواهد رفت در آینده و ریسکاش چی خواهد بود. خیلی مهمه که به سال 2008 برگردیم. اگه یادتون باشه من مال نسلی هستم، فکر کنم اکثرمون هم دوره هستیم که بحران عمیق مالی نسل ما 2007-2008 بانکینگ کردیت کرایسیس بود که دلایل متعدد و پیچیده‌ای داشت، از جمله اینکه دفیسیت یا مازاد هزینه‌ای حساب‌های جاری دولت‌ها، ابزارهای کار نمی‌کنه؟ اوکی. ابزارهای مالی پیچیده‌ای که تقریبا در وال استریت و پخش شده بود و سیستم بانکی بین‌المللی رو تحت شعاع قرار داده بود، از جنس CDO ها یا Collateral Debt Obligation ها، و مهمتر از همه فیلیر سیستم مالی مرکزی در تحلیل درست از ریسک سیستماتیک به خاطر تعارض منافعی که وجود داشت. زمانی که نهادهایی که وظیفه‌شون این بود که در تراکنش‌ها یا تولید ابزار مالی برآورد صحیح از ریسک داشته باشن، به خاطر اینکه تعارض منافع داشتن عملا نتونستن این کار رو درست انجام بدن و باعث شدن که این ریسک های ساختاری به شکل سیستماتیک پخش بشه در سیستم گلوبال فایننس. و خب تبعاتش اینجوری بود که فرض بکنین یه سری سیاه‌پوست که توی فلوریدا نمیتونستن وام خونه‌شون رو برگردونن، یک بانکی در مالزی و آلمان به خاطر اینکه خورده این دارایی‌ها اونجا پخش شده بود ورشکست میشد. اتفاقی که افتاد یک خدشه‌ای از اعتماد عمومی نسبت به کارکردی که سیستم بانک مرکزی و نهادهای مرکزی مالی داشتن به وجود اومد، از این جنس که خب اینا به هر حال سمت مردمن یا سمت وال استریت هستن، هدفشون چیه؟ قراره که ارزش پول ما رو نگه دارن، ارزش دارایی‌های ملی ما رو نگه دارن، یا همش دستشون تو جیب همه که ابزارهای پیچیده‌ای درست بکنن که منفعت به الیت مالی بیشتری برسه. بحث اعتماد روی کانسپت پول خیلی کلیدی هستش و من فکر میکنم که ما اگه بخوایم رشد بیت کوین، رشد کریپتوها و سیستم دیفای درک بکنیم، اعتماد یک کانسپت خیلی کلیدی خواهد بود. برای اینکه ملموس بشه ذهنیت آدم‌ها تو اون دوره نسبت به وال استریت، نسبت به سیستم بانکداری چی بود، فکر کنم که یه اپیزودی از ساوت پارک هستش که شاید دیده باشین. این یه کلیپ خاصش کاملا این حرفی که من میخوام بزنم و به شکل قشنگی نشون میده. بحث این بود که خب بریم توی بانک حسابی باز بکنیم و از مزایای این ابزارهای جدید مالی بهره ببریم. این کلیپ کوتاه با هم ببینیم. صداش درسته این؟ کجاست اسپیکر؟ اینجا فکر کنم یه کمکی باید بکنی که صدا این درست پخش بشه. کجا بگیرم؟ More than ever, you need to understand the importance of saving money. But Grandma said I could use this money to buy whatever I want. Okay, next please. Go on, Stanley. How can I help you, young man? I got $100 check from my grandma, and my dad said I need to put it in the bank so it can grow over the years. Well, that's fantastic. A really smart decision, young man. We can put that check in a money market mutual fund. Then we'll reinvest the earnings into foreign currency accounts with compounding interest, and it's gone. What? It's gone. It's all gone. What's all gone? The money in your account. It didn't do too well. It's gone. What do you mean? I have $100. Not anymore, you don't. Poof. Poof. Well, what can I do to get back I'm sorry, sir, but this line is for bank members only. I just opened an account. Do you have any money invested with this bank? No, you just lost it all. Then please stand aside for people who actually have money with us. Next, please.
کلیپ بامزه، ولی دقیقاً به نظرم اون منتالیتی که این بی‌اعتمادی که نسبت به بانک‌های مرکزی و سیستم مالی، نهادهای مالی کلان به وجود اومده بود خیلی خوب نشون میده. سال 2008 هستش و اتفاقی که میفته اینه که یه در اصل یک هیجان دوباره‌ای به وجود میاد از ایده‌های آلترناتیوی که دقیقاً قرار مواجه بکنن با این ماجرا. اگه یادتون باشه انتخابات 2008 آمریکا رقیب اصلی ریپابلیکان‌ها کسی بود به نام ران پال که مروج اصلی این ایده آستریان سکول آف اکونومیکس یا مکتب اتریشی و هایاکی هستش که معتقدن که پول بالکل باید غیر مرکزی بشه، بانک مرکزی نقشش مخربه در اقتصاد، و اون و رقیب آقا کسی بود به نام دینس کوسینیچ که اونم تقریبا نگرش آنارشیستی داشت به مسائل مالی. خب چه اتفاقی افتاد؟ این روحیه فراگیری که تو اجتماع به وجود اومده بود که یک اصلاحات عمیق اقتصادی به وجود بیاد، با برنده شدن اوباما تقریبا همه امیدها از بین میره. به خاطر چی؟ به خاطر کابینه پر از آدمایی که از وال استریت اومدن. تیموتی گایتنر که خودش رئیس بانک مرکزی نیویورک میشه وزیر دارایی، لری سامر که از قدیمیای وال استریت هستش مشاور اعظم اقتصادی میشه و تقریبا هیچ اتفاقی نمیفته. اوضاع به همون شکل قبلی جلو میره. دقیقاً در همین دوره ناامیدی و سینیسیزم هستش که پیپر ساتوشی در میاد. یک نکته کلیدی اونجا هستش که توی اون پیپر the root problem with conventional currencies is all that trust that's required to make it work. The central bank must be trusted not to debase the currency, but the history of fiat currencies is full of breaches of that trust. باز اون مسئله اعتماد اینجا کلیدی هستش که ما اعتماد میکنیم که بانک مرکزی با حفظ منافع عمومی جوری سیاست‌های پولی رو تنظیم میکنه که ارزش دارایی‌های ما که همون پول مرکزیمون هست کم نشه. و خب تاریخچه بحران‌های اقتصادی نشون داده که این اعتماد دچار خدشه شده. دقیقاً همین دوره هستش که به نظرم این خیلی مهمه که بفهمیم بیت کوین و کریپتوها بیش از اینکه یک ابزار اقتصادی باشن یا الان شناخته شدن، بیش از هر چیزی یک جنبش ایدئولوژیک بودن. کسایی که رو میارن به این سیستم دقیقاً همون آدمایی هستن که از سیاستمدارها در جریان اصلی کاملا ناامید میشن، چه لیبرتریان های سمت راستی هستن که معتقدن دولت مرکزی کامل باید حبس بشه، چه آنارشیستایی هستن که معتقدن که نقش اقتصادی و اجتماعی دولت کاملا مخرب هستش. برای همین کسایی که ارلی آداپتورهای این سیستم مالی هستن کاملا افرادی هستن که یک نگرش ضد سیستمی، ضد جریانی دارن به بحث کریپتو و اون ایدئال هایی که شاید قرنها دنبالش بودن از زمان هایک تا بحران اقتصادی 2008 رو بالاخره یه چیزی میبینن که بیت کوین یه اوتوپیایی که سالها دنبالش بودیم از طریق این ابزار به خاطر پشتوانه تکنولوژی و غیر مرکزیش محقق خواهد بود. خب حالا اقتصاد غیر مرکزی یا سیستم مالی یا دیفای چی میتونه باشه؟ دیسنترالایزد فایننس، بذاریم ما اینو یه جور دیگه اول توضیح بدیم. الان چه اتفاقی میفته؟ من اومدم بلیت نانسو بخرم، درسته؟ اون پورتال اطلاعات این تراکنش رو از طریق یک سیستم مالی میفرسته به بانک من، بانک من از یه سیستم شبکه بین بانکی میفرسته به بانک، فکر کنم علی است بگه به حساب شما میره مستقیما یک کسی سمت نانس. و خب در 4 مرحله، در 4 گلوگاه اصلی پلیرایی که اونجا هستن هم باید این اطلاعات رو تایید بکنن، هم به خاطر خدماتشون یک هزینه رو برداشت بکنن و اجازه بدن که این تراکنش جلو بره. نهایتا پولم دست من نیست، پول دست یه بانک دیگه هستش. در سیستم دیفای تمام این واسطه ها حذف میشه به خاطر اینکه پول دست خود من هستش، در والت من هستش، بدون اینکه من نیاز به تایید کسی داشته باشم یا بخوام اون دوچار اون هزینه های واسطه‌ای بشم، میتونم مستقیما از مبدأ A به مقصد B بدون اینکه نیاز به تایید کسی داشته باشم، اجازه رسمی یا نهاد بالادستی داشته باشم، این تراکنش رو انجام بدم. حالا مزایای این چی هستش؟ خب یکی از مهمترین نکته ها اینه که اجازه بدین من یکی از مهمترین اتفاقاتی که اینجا میفته، دوستان راجع به دیستریبیوتد لژر زیاد صحبت کردیم. کسی هست که معنی دیستریبیوتد لژر رو ندونه؟ یه توضیح ساده‌ای بدیم.
خب خیلی هم خوب. من خودم زیاد تکنیکال نیست برداشتم از این، ولی فکر کنم ساده ترین دفینیشنی که برای من ملموس بوده اینه که بیایم به این شکلی فکر بکنیم. یه اکسلی که به جای اینکه مرکزی توی کامپیوتری باشه، انگار هممون صاحب یک اکسلی هستیم که اطلاعات تمام تراکنش‌ها توش ثبت میشه. والت X انقدر پول داره، والت Y انقدر پول داره، در اون تاریخ والت X انقدر به والت Y میریزه. بعد از کسایی که در اون شبکه صحت این تراکنش رو ولیدیت میکنن، این لجر یا این تیبلی که این داده ها توش هستن بسته میشه اون بلوک و وارد بلوک بعدی میشه. برای همین بلوک بعدی همیشه یه سری اطلاعات از بلوک قبلی رو توش داره. خب مزایای این چیه؟ یکی اینه که همه اطلاعات رو داریم. الان وقتی من میخوام به نانس پول بدم، شبکه اول اطلاعات منو داره، تمام اطلاعات ممکنه با شبکه دوم شیر نکنه، شبکه چهارم که حساب بانکی منه اطلاعاتشو داره، هر لحظه ممکنه دستکاری بشه و این انفصالی که بین اطلاعات هست همینجوری در این زنجیره ادامه داره. در دیستریبیوتد لجر این شکلی نیست، به خاطر اینکه اون اطلاعات یا اون اکسل مرکزی یا اون تیبل مرکزی توسط هممون قابل مشاهده و قابل آدیت هست. نکته بعدی اینه که به خاطر اینکه زنجیره‌ای این اطلاعات دارن آپدیت میشن، تقریبا امکان دست بردن توش یا تقلب خیلی کمه، به خاطر اینکه من هرگاه بخوام بعدیو تغییر بدم بعد برگردم قبلیو تغییر بدم و این چون این بلاک ها بسته شده عملا امکان چیت کردن توش غیر ممکن خواهد بودش. و خب بحث ناشناس بودنش، بحث غیر متمرکز بودنش و تمام چیزهای دیگه. حالا اینا چجوری؟ اینا یه سری ظرفیت هایی که از توی تکنولوژی ایجاد میشه، ولی مزیتش برای من و شما چی میتونه باشه؟ به عنوان یک سری محصولات فرض بکنین مالی. ما الان خودمون یک شرکتی داریم با یه سری دوستان اینجا، تقریبا حدود 8 ماه درگیر گرفتن یک وام هستیم. کاملا هم سرفصل هایی که اقتضا میکنه که ما مثلا کاندیدای مناسبی برام باشیم اوکی شده، ولی همین پروسه اداریش ضامن پیدا بکنه اینا حدود 8 ماه 9 ماه طول کشیده و هنوز به نتیجه‌ای نرسیدیم. الان چجوری کار میکنه؟ یکی بخواد آدم عادی وام بگیره و بره بانک سر کوچه‌شون یا بانک محلی اطلاعاتشو بده، حسن قلی غیره رو به عنوان ضامن معرفی بکنه، بعد از اینکه تایید شد با اینترستی که اونا تحمیل میکنن بدون گزینه‌ای که شما داشته باشی اون وام میگیری یا نمیگیری. توی سیستم دیفای همین یک مثال لندینگ و باروینگ رو ببینیم چجوری میتونه بره جلو، یا بحث میکروفایننس که در سیستم سنتی به وجود اومده به خاطر اینکه ارزش اجتماعی زیادی میتونه داشته باشه اگه ما لون های کوچیکی بدیم به شرطی که سیستممون کارآمد باشه. توی بلاک چین یا شبکه دیفای این چجوری اتفاق میفته؟ من به عنوان کسی که متقاضی وام هستم اطلاعات و شکل درخواستم رو یه جا ثبت میکنم، الگوریتم منو مچ میکنه با کسی که حاضر اون شرایط رو بپذیره و ما بلافاصله میتونیم این ترید رو انجام بدیم. بحث این نیستش که در سیستم دیفای اینترست نداریم یا من به خاطر اون وام نباید هزینه رو بدم، ولی مسئله اینه که چون بلافاصله میتونم با تمام آدم‌های دنیا در شبکه دنیا تعامل کنم، 100% گزینه‌های بیشتری دارم و با سرعت بیشتری میتونم این کارو بکنم و بدون واسطه. پس سیستم خیلی سریع‌تره، خیلی بهینه‌تره و خیلی دموکراتیک‌تره به خاطر اینکه من گزینه‌های بیشتری دارم و با سرعت بیشتری میتونم این کارو انجام بدم. من فقط خواستم یه دونه از این نمونه ها رو به عنوان یه چیزی که برای هممون میتونه ملموس باشه که اگه سیستم دیفای الان آپ اند رانینگ بود من خیلی راحت‌تر میتونستم این واممو بگیرم اگه دسترسی داشتم به اون شبکه. و اما در مورد آینده الان بیشتر داریم در مورد زیرساخت تکنولوژی و ابزارهایی که مبتنی بر این تکنولوژی میشه کشید بیرون صحبت کردش. با واژه دارک فکر کنم آشنا هستین، اینم بازی آمبرلا ترمیه از 4 تا جریان اصلی تکنولوژی که در کنار هم میتونن یک حرکت صفر و یکی جدید وارد زندگی روزمره ما و شکلی که اقتصاد و تکنولوژی کلا ارگانایز میشه ایجاد بکنن. دیش که مال دیستریبیوتد لجر تکنولوژی هستش، هوش مصنوعی داریم، اکستندد ریالیتی که همین بحثای AR VR هستش و بحث کوانتوم کامپیوتینگ. خب چه اتفاقی میتونه بیفته؟ شما فرض بکنین که ما بتونیم تمام این تکنولوژی ها رو با هم دیگه ادغام بکنیم. تا الان فقط داشتیم صحبت میکردیم که همون مکانیزم های ابزارهای اقتصادی سنتی رو با کمک تکنولوژی بلاک چین میتونیم بهتر انجام بدیم یا با اون گرایشات ایدئولوژیکی داریم پنهان انجام بدیم یا دور از دسترس یک واچداگ مرکزی یا یک نهاد مرکزی. ولی حالا یه پله جلوتر بریم، آیا این ابزارها میتونن
منجر به تحول عمیق در خود اقتصاد کلان بشن. درسته؟ اینجا اون جاییه که باز اگه برگردیم به اون سنت فرض بکنین اتریشی، مسئله که هایک سالها پیش مطرح کرد نسبت به اینکه توی سیستم سرمایه نسبت به سیستم اقتصاد مرکزی بزرگترین مزیت بحث تحلیل اطلاعات هستش. مارکت ها نهادهای پیچیده‌ای هستند و اقتصاد مبتنی بر تبادل اینفورمیشن هستش. سیستم سرمایه یا سیستم بازار محور در این زمینه موفقه که میتونه به شکل غیر مرکزی اطلاعات زیادی رو پروسس بکنه، ولی همینچنان میبینیم که این سیستم‌ها بهینه نیستن. با ترکیب بلاک چین و AI یکی از تئوری‌های خیلی جالبی که پیش روی ما هستش این بحث utilization of market information هستش. آیا ما میتونیم با ادغام بلاک چین و سیستم‌های AI طوری تمام اطلاعات ورودی خروجی بازارها و تمام جریان‌های اقتصادی که در حال اتفاق هستن در زندگی روزمره‌مون رو جوری تحلیل بکنیم که به یک بالانسی از عرضه و تقاضا برسیم و بتونیم اقتصاد کامل بهینه بکنیم. اینجا اون جاییه که ابزارهای تکنولوژیک میتونن حتی در سطح ماکرو اکونومیک، در سطح اقتصاد کلان باعث ایجاد یک فایده اجتماعی عمیق بشن. اینا البته خب حرفای همه قشنگی رو کاغذ، میدونیم که واقعیت یکم پیچیده‌تر هستش. من قبل از اینکه لکچر تمام بکنم میخوام یکم دارک ساید ماجرا رو بگم. من فکر میکنم به خاطر زمینه‌ای که شاید کانتکست اجتماعی تاریخی که باعث رشد بلاکچین و تکنولوژی های کریپتو شده، اون بحث ایدئولوژی توش خیلی هست. درسته بعضی موقع مباحث زیاد علمی نیست، انگار که یک کیشی هستش که ما میگیم آقا کریپتو آینده پول، به خاطر اینکه اصلا مشی سیاسیمون یا فکر سیاسیمون یکم آلترناتیو تر هستش. ولی اگه یکم دقیق‌تر نگاه بکنیم سوال‌های زیادی هستش که هنوز پاسخ قانع کننده‌ای نداریم. آیا جامعه‌ای که مبتنی بر کریپتو باشه جامعه الزاماً عادلانه تری هست یا خیر؟ همون ابزاری که باعث مزیت کریپتو میشه، مشخصاً غیر مرکزی بودنش، از قضا یک سری از ضعف‌های اصلیش هم به وجود میاره. مثلا فرض بکنید در بحث مانیتوری پالیسی یا سیاست پولی، الان دوران کرونا بود، اقتصاد در حال رکود بود، کشورهای در حال توسعه پول چاپ کردن که بتونن این دوره رکود رو مدیریت بکنن و بعداً بتونن اینو بالانس بکنن. تقریباً از زمان میلتون فریدمن ما فهمیدیم که راه مهار اقتصاد به جز کشورهایی مثل خودمون که هنوز نتونستیم راه حلش رو پیدا بکنیم، بازی با سیاست پولیه. اگه قرار بود سیستم‌های غیر مرکزی به شکل فراگیر استفاده بشه، ما خودمون رو از این ابزار متمرکز محروم می‌کنیم و در شرایطی اقتصاد ثبات نداره، مکانیزم مرکزی نداریم که بتونیم سیاست کلان پولیمون رو مدیریت بکنیم و دقیقاً همون چیزی که پتانسیل ارزهایی مثل ارزهای دیجیتال، ارزهای رمز ارزی مثل بیت کوین هستش، میتونه عامل خطرش باشه به عنوان یک دیستیبلایزینگ فاکتور در اقتصاد کلان. نکته بعدی بحث عدالت اجتماعیه. اگه پول کامل غیر مرکزی باشه، ابزار دولت‌ها برای تجمیع مالیات چی میشه؟ درسته؟ مالیات خرج خدمات عمومی پابلیک گودز میشه و قراره به رفاه اجتماعی در سطح کلان کمک کنه. اگه پول کاملا غیر مرکزی باشه، خب پس بحث مالیات چی میشه؟ و سوالهای خیلی زیادی دیگه ای هستن. همین بحث فرض بکنیم که خب ماهیتاً بحث دیفای فرامرزی هستش. در زمان بروز اینکه یک جرمی اتفاق میفته، این تو جوریسدیکشن کیه؟ کی میتونه رگولیت بکنه این ماجرا؟ کی میتونه این رگولیشن ها رو اعمال و اینفورس بکنه؟ اینا سوالهای زیادی هستش که هنوز پاسخی بهش پیدا نشده. ولی در هر صورت اگه ما یکم زوم اوت بکنیم، حتی تاریخچه پول هم نگاه بکنیم که پول اصلا به شکل مدرنی که الان داریم میبینیم چجوری جا افتاده، خب یک فرآیند چند صد ساله بوده و ما شاید الان در اون روز صفرم، فکر کنم اسم جالبی هم هست، در این انقلاب اقتصادی قرار داریم و این چیزی نیستش که بخواد بره، به خاطر اینکه خب بازار عمیقی، افراد زیادی درگیرش شدن. هم خیلی امیدوارن که به عنوان یک ابزار تکنولوژیک بتونه منتهی بشه به یک دستاورد عمیق اجتماعی اقتصادی از لحاظ تکنولوژیک که خب 100% مزیت‌های زیادی داره و ما انگار همون روزهای اول فراگیری یک سیستم جدید مالی هستیم و سوالهای زیاد پاسخ داده نشده‌ای داریم و از اون ورم پتانسیل های خیلی زیادی. در یک کلام آینده پیچیده خواهد بود. خیلی ممنون. مرسی.